درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز قرار هست با همدیگه یه کاور کوسن خیلی ظریف و شیک رو با هم ببافیم با طرحهای گل لاله تخت که بدون هیچ گونه برجستگی جلوه خاص و تمیزی به کار میده. من این کار رو با کانوای اکریل تاب و قلاب شماره 2.5 بافت زدم. اندازه این کار یک مربع 50 در 50 سانتی متری هست. اگه دوست داشته باشید کار ایستایی بیشتری داشته باشه میتونید با کانوای کمی ضخیم‌تر هم ببافید. بریم با هم دیگه این کار خوش فرم و دکوراتیو رو ببافیم. لطفاً تا آخر ویدیو من رو همراهی بفرمایید چون جزئیات این کار واقعاً زیبا و منحصر به فرد. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون میایم یک ابتدا گره روی قلاب میزنیم و 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنیم. این در اون اولین زنجیره یک پایه بست میزنیم و به این صورت یک حلقه اینجا تشکیل دادیم. حالا برای شروع رج اول میایم 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله، 5 تا زنجیره زدم پس و درون حلقه یک پایه بلند، 2 زنجیره ادامه میدم، یک پایه بلند، 2 زنجیره. در کل با اون زنجیرهای ابتدایی بافت ما باید 8 تا پایه بلند داشته باشیم که بینشون 2 تا زنجیره فاصله است. به این صورت 8 تا پایه بلند به فاصله 2 زنجیره. در آخر 2 زنجیره بافت رو میزنیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. این نخ که همراه کردیم میتونیم یه خورده بکشیم به این شکل. حالا برای شروع رج دوم با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم و 4 تا زنجیره میزنم. 2 بار نخ روی قلاب. میخوام توی همین فضا پایه دوبل ببافم. ما پایه دوبل هامون رو معمولا توی 3 مرحله میبافیم ولی اینجا میخوام پایه دوبل 4 مرحله‌ای ببافم. به این صورت قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، دونه اول رو هم میبافم. 1 2 3 و 4. توی 4 مرحله اون رو بافتم. ادامه میدم، اینجا پایه دوبل میبافم. در کل ما اینجا باید 5 تا با اون زنجیره های ابتدایی بافت 5 تا پایه دوبل داشته باشیم. به این صورت این زنجیره ها هست 1 2 3 4 5 تا پایه دوبل. حالا اینجا یک زنجیره میزنم، وارد فضای زنجیره بعدی میشم و این الگو رو 5 مرتبه توی این فضا تکرار میکنم. 5 تا پایه دوبل میبافم که توی 4 مرحله پایه دوبل ها بافته میشه. به این صورت و این الگو رو ادامه میدم. یک زنجیره برای فاصله وارد فضای بعد میشم و کاملش میکنم. به این شکل من این الگو رو کامل کردم. بعد از دسته آخر یک زنجیره میزنم و روی 4مین زنجیره شروع رج یک پایه بست میزنم. برای شروع رج سوم اینجا 4 زنجیره میزنم. 1 2 3 4 زنجیره و میام روی پایه بعدی دوبل میبافم، همون 4 مرحله‌ای ولی نیمه. 1 2 3 مرحله آخرش رو نگه میدارم. میام روی پایه بعد یک دوبل 4 مرحله‌ای نیمه دیگه و به همین ترتیب روی این 5 تا پایه‌ای که روی هر دسته ما داریم هر کدوم یک پایه دوبل 4 مرحله نیمه میبافیم. در آخر همه رو یکی میکنیم و یک خوش تشکیل میدیم به این صورت و یک زنجیره میزنم، کار رو میبندم. حالا 12 تا زنجیره دیگه میزنم. 1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 و 12 زنجیره. میام روی دسته بعدی این الگو رو کامل میکنم. روی هر کدوم پای دوبل 4 مرحله‌ای نیمه میبافم. 1 2 3 4 و 5. همه رو با هم یکی میکنم، با یک زنجیره اون رو میبندم و در ادامه 12 زنجیره دیگه میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. وارد روی یعنی پایه های بعد توی دسته بعدی میشیم و همین الگو رو به این صورت کاملش میکنیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، بعد از زنجیره های آخر بافتمون میایم روی ابتدای بافت که خوشه اول هست یک پایه بست میزنیم و رج رو به پایان میرسونیم. و برای شروع رج چهارم یک زنجیره اینجا میزنم، وارد فضای زنجیره‌ای کنار میشم و اینجا 14 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5. به همین ترتیب 14 تا پایه کوتاه میبافم. 13 و 14 تا پایه کوتاه بافتم بدون اینکه زنجیره بزنم. وارد فضای زنجیره بعدی میشم، تکرار میکنم. 1 2 3 4 و ادامه میدم. 14 تا پایه کوتاه بافت میزنم. خب به این صورت من این الگو رو تکرار کردم. در هر کدوم از فضاهای زنجیری 14 تا پایه کوتاه بافتیم. در آخر رج باید 112 پایه کوتاه داشته باشیم و در آخر بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم. حالا برای شروع رج بعدی که میشه رج پنجم، ببینید دوستان، رج پنجم، ششم، هفتم 3 رج رو مثل هم میبافیم. خب پس الان شروع رج پنجم هست. یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم بافت رو. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم دور تا دور کارم. به این صورت بعد از هر دسته یعنی هر قسمت که میبافیم دیگه زنجیره‌ای هم احتیاجی نیست بزنیم. به همین ترتیب روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافیم و ادامه میدیم. خب به این صورت پس دور تا دور بافتمون رو پایه کوتاه میبافیم و 3 رج اون رو تکرار میکنیم. رج پنجم، ششم و هفتم و همچنان در پایان رج هفتم ما باید همون 112 پایه کوتاه رو داشته باشیم. به آخر رج که رسیدیم ببینید من الان 3 رج رو بافتم. رج 5 6 و 7 3 رج رو بافتم و در آخر رج میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که داشتم. حالا برای شروع رج هشتم 4 زنجیره میزنم، در ادامه یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، ادامه میدم. یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره. این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم و در نهایت ما باید 56 تا پایه بلند داشته باشیم. به آخر رج که رسیدیم یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها میشه و روی زنجیره
سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج نهم 4 تا زنجیره میزنیم. 2 بار نخ روی قلاب میام توی فضای کنار، یک پایه دوبل 4 مرحله‌ای نیمه میبافم. این پایه رها میشه، میام در فضای بعدی یک پایه دوبل نیمه دیگه میبافم. به این صورت روی پایه بعد حالا باز هم یک پایه دوبل نیمه دیگه میبافم. همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. با یک زنجیر در واقع میبندمش و 5 تا زنجیره دیگه میزنم. میام همینجا که الان این خوشه آخر رو بافتم، روی همین پایه یک پایه دوبل نیمه دیگه، دوبل ها 4 مرحله‌ای هست دیگه، تکرار نمی کنم. در فضای بعدیش یک پایه دوبل نیمه دیگه، این پایه رها میشه. در فضای بعد یک پایه دوبل نیمه، روی پایه بعد یک پایه دوبل نیمه دیگه. 5 تا نخ رو قلاب دارم، همه رو یکی میکنم، با یک زنجیره میبندم و 5 تا زنجیره میزنم. این الگو تکرار میشه. روی همون پایه یک پایه دوبل نیمه، در فضای کنار یک پایه دوبل نیمه، این پایه رها میشه. فضای بعدی یک پایه دوبل نیمه، روی پایه بعد هم یک پایه دوبل نیمه دیگه، همه رو با هم یکی میکنیم، با یک زنجیره میبندیم و 5 تا زنجیره میزنیم و دور تا دور کارمون این الگو رو کامل میکنیم. خب به این صورت طبق الگوی گفته شده 27 تا خوشه تا الان بافتم و اینجا میخوام خوشه آخر رو ببافم. زنجیره ها رو که زدم، روی همین پایه یک پایه دوبل نیمه، در فضا یک پایه دوبل نیمه، فضای آخر یک پایه دوبل نیمه و پایه دوبل بعدی رو آخرش رو روی همون پایه‌ای که 4 تا زنجیره زده بودیم به این صورت میبافیم و همه نخ‌ها رو یکی میکنیم، با یک زنجیره میبندیم و در ادامه 5 تا زنجیره میزنیم. روی اولین خوشه‌ای که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم. به این صورت ما 28 خوشه بافتیم. حالا برای شروع رج دهم 4 تا زنجیره میزنم، میام در فضا یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره، میام روی خوشه یک پایه بلند، یک زنجیره، در فضا یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره میزنم و میام روی خوشه بعدی یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم. این الگو دور تا دور کارمون تکرار میشه. در فضاها یک بلند، یک زنجیره، یک بلند، یک زنجیره، روی خوشه یک پایه بلند، یک زنجیره و به این صورت دور تا دور بافتمون این الگو تکرار میشه. به آخر رج که رسیدیم یک زنجیره رو زدیم، میایم روی زنجیره سوم شروع رج از اون 4 تا یک پایه بست میزنیم. بافیم. خب اینجا یعنی شروع رج 11 است. یک زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه میبافم. پایه رها میشه. در فضای زنجیره بعدی تکرار میکنم 2 پایه کوتاه، پایه رها، فضای زنجیره‌ای بعد 2 کوتاه. به این روش این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. فضای بعد 2 پایه کوتاه، پایه ها رها، در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه.
به این صورت این الگو رو ما دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. خب به این صورت این رج رو که به پایان رسوندیم، تو هر فضا همونطور که گفتم 2 تا پای کوتاه که بافتیم، روی اولین پای کوتاه میایم یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج بعدی، رج 11 یک زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه. از پایه بعدی روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم و اون رو ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه. به این صورت خب روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم و 3 رج دیگه اون رو تکرار میکنیم. یک رج رو که تو هر پایه 2 تا کوتاه بافتیم، 3 رج دیگه روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم و بست میزنیم و اون رو کاملش میکنیم. خب دوستان، همونطور که میبینید من 3 رج دیگه این الگو رو تکرار کردم و در واقع رج 12 13 و 14 رو به همین صورت با پایه کوتاه بافتم و در آخر بست زدم روی اولین پایه کوتاه شروع بافتمون. حالا برای شروع رج 15 ما میخوایم گوشه های کار رو شکل بدیم، یعنی 2 تا قسمت اینجا الگو میبافیم جدا جدا، 2 تا قسمت اینجا. خب یه قسمت رو کامل میکنیم، زنجیره میزنیم، میایم قسمت بعد رو کامل میکنیم. پس با دقت این قسمت رو گوش بدید و ببینید که بتونید راحت قسمت های دیگر رو بافت بزنید. خب برای شروع رج 15 یک زنجیره میزنم و از روی همین پایه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 20 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 ادامه میدم. پس 20 تا پایه کوتاه میبافم. 19 و 20 پایه کوتاه به این صورت. خب در ادامه حالا 3 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی یک پایه بست میزنم، 3 زنجیره میزنم، 2 تا 1 2 پایه رها میشه، روی پایه بعدیش یک پایه بست میزنم، 3 زنجیره. حالا کار رو به پشت میچرخونم، میام در فضای اولی که بافتیم اینجا. ببینید این یه فضا هست، اینم فضای اوله. خب توی این فضا میام یک پایه بلند، 2 زنجیره، 4 مرتبه تکرار میکنم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. ببینید 1 2 3 4. حالا اینجا 2 زنجیره میزنم و همین قسمت پشت بافت رو ادامه میدم. میام 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 2 رها، روی پایه بعدیش یک پایه بست میزنم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، 4 پایه رو رها میکنم، 1 2 3 4، روی پایه پنجم یک پایه کوتاه میبافم. 2 بار نخ روی قلاب، کار رو به رو میارم. 2 بار نخ روی قلاب در فضای، میام توی این فضاها، به این فضا فعلا کار ندارم. خب اینجا توی فضای 2 زنجیره‌ای شروع به بافت پایه دوبل میکنم. پایه دوبل 4 مرحله‌ای، یعنی توی 4 مرحله میبافم. 1 2 توی همون فضا هستم، 3 4 و 5.
5 تا پایه دوبل بافتم، یک زنجیره میزنم. در ادامه میام توی فضای 2 زنجیره‌ای بعدی این الگو رو تکرارش میکنم. 5 تا پایه دوبل در این فضا میبافم. پایه دوبل ها توی 4 مرحله بافته میشه. و پنجمیش. خب به این صورت 1 2 3 4 5. باز یک زنجیره میزنم، میام توی فضای بعد تکرار کنم. این الگو تکرار میشه توی فضای بعد و بعد. یعنی ما 5 تا دسته باید بافته باشیم که در هر کدوم 5 تا پای دوبل هست و بینشون یک زنجیره فاصله. پس این قسمت رو کامل میکنم. خب به این شکل دوستان ما الگو رو کامل کردیم. 5 تا دسته همینطور که میبینید داریم و در ادامه بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم حالا 4 تا پایه رها میشه. 1 2 3 4 پایه رها، در پایه پنجمش یک پایه کوتاه میبافم و اینجا 5 تا زنجیره میزنم. 4 پایه بعد رو باز رها میکنم. 1 2 3 4 پایه رها، روی پایه پنجم یک پایه کوتاه میبافم به این صورت و در ادامه حالا 10 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زنجیره. کار رو باز میچرخونم به پشت و میخوایم خوشه ببافیم. روی این 5 تا پایه دوبلی که داریم هر کدوم یک پایه دوبل نیمه و یک خوشه. به این صورت 2 بار نخ روی قلاب، روی اولین پایه دوبل باز دوبل 4 مرحله‌ای نیمه بافت میزنم. 1 2 روی یک دسته فعلا هستیم. 3 4 و 5. 5 تا پای دوبل نیمه. حالا همه نخ‌ها رو با هم به این صورت یکی میکنم و یک زنجیره خودش رو هم میزنم و در ادامه 10 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. و حالا در ادامه این الگو رو تکرار میکنم. میام روی دسته بعدی از روی اولین پایش 4 پایه دوبل نیمه میبافم که البته 4 مرحله‌ای هستن. خب این 2 3 و 4 پای آخر این دسته که میشه پنجمش. همه رو با هم یکی میکنم، یک زنجیره میزنم که برای خودش هست. 10 زنجیره فاصله میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. خب به این صورت خب دوستان ما میایم این الگو رو تکرار میکنیم روی 3 تا دسته دیگه، درست مثل این خوشه هایی که بافتیم میایم کامل میکنیم. خب به این صورت دوستان من این الگو رو تکرارش کردم. بعد از آخرین خوشه که بافتیم 10 تا زنجیره فاصله رو میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 زنجیره ای رو که داشتیم میزنیم و در آخر از پایه بعدیش میایم 1 2 3 4 پایه رها، روی پایه پنجم یک پایه کوتاه میبافیم. پایه بعد هم یک پایه کوتاه به این صورت. خب در ادامه بافت حالا کار رو میچرخونیم و به رو میاریم. میام در اولین فضای زنجیره شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و اینجا 12 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11 و 12 پایه کوتاه. خوشه رها میشه، میام در فضای بعدی این الگو رو تکرار میکنم. به همین ترتیب در هر کدوم از این فضاهایی که داریم مثل این قسمت 12 تا پایه کوتاه بافت میزنیم تا به آخرین فضا، یعنی آخرین فضا رو هم به همین ترتیب میبافیم. خب به همین صورتی که میبینید من توی هر فضا 12 تا پایه کوتاه رو بافتم. بعد از فضای آخر که کوتاهش رو بافتم میام روی پایه بعدی یک بست میزنم، پایه بعدش هم یک پایه بست، یعنی من اینجا 2 تا پایه بست زدم. حالا کار رو میچرخونم به پشت و میام از روی اولین پایه کوتاهی که اینجا داشتم 11 تا کوتاه میبافم. به این صورت از روی میخوام اولین پایه کوتاه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. خب 11 تا پای کوتاه که بافتم، این پایه آخر اینجا رها میشه، میام روی دسته بعدی. پس این پایه آخر رها شد، روی دسته بعدی تکرار میکنم 11 پایه کوتاه میبافم 1 2 و به همین ترتیب ادامه میدم 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. این پای آخر رها میشه، میام روی دسته بعدی این الگو رو تکرارش میکنم. روی هر قسمت ما 11 تا پای کوتاه رو بافت میزنیم و کامل میکنیم. خب به این صورت این الگو رو کامل کردم. دسته آخر رو که بافتیم پای آخرش رو رها میکنیم و میایم روی زمینه بافتمون 2 تا پایه بست میزنیم 1 و 2. خب به این صورت حالا باز کار رو میچرخونیم، به رو میاد کار و از روی پایه اول از اون 11 تا شروع به بافت میکنیم. 10 تا پایه کوتاه میبافیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 پایه کوتاه. پایه بعدی رو رها میکنیم، میام روی پایه بعد الگو رو ادامه میدم 10 کوتاه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دهمی رو که بافتیم یک پایه رها میشه، از روی پایه بعد الگو رو ادامه میدیم 10 پایه کوتاه میبافیم، یک پایه رو رها میکنیم و به همین ترتیب این الگو رو کامل میکنیم. خب همینطور که میبینید من این الگو رو کاملش کردم. حالا میایم روی زمینه بافتمون. بعد از اینکه این 10 تای آخر رو به بعدی شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 26 پایه کوتاه میبافیم 1 2 3 4 به این ترتیب ادامه میدیم و 26 پایه کوتاه بافت میزنیم. 25 و 26 پایه کوتاه رو به این صورت که بافت زدیم. حالا میایم از ابتدای بافت الگو رو تکرار میکنیم به این صورت که 3 تا زنجیره میزنیم، میایم روی پایه بعد یک پایه بست میزنیم، ادامه میدیم 3 زنجیره، 2 تا پایه رها میشه، پایه بعد یک پایه بست میزنیم و باز 3 زنجیره میزنیم. کار رو میچرخونیم به پشت و 2 تا فضا داریم دیگه. توی اولین فضا
یک پایه بلند، 2 زنجیره، تکرار میکنم 4 مرتبه. یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. به این صورت 1 2 3 4 مرتبه تکرار کردم. بعد از پایه بلند 4م 2 زنجیره میزنم و 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 2 پایه رها، پایه بعدیش یک پایه بست میزنم و حالا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 پایه رها، پایه بعدیش یک پایه کوتاه میبافم. کار رو به رو میارم و بافت رو ادامه میدم. توی فضای 2 زنجیره‌ای وارد میشیم و پایه دوبل 4 مرحله‌ای میبافیم. دیگه من این تکرار نمی کنم. 5 تا پایه دوبل میبافیم، یک زنجیره توی فضاهای دیگه تکرار میکنیم. درست مثل چیزی که اینجا بافتیم، رج به رج. میتونید ویدیو رو عقب بزنید و از ابتدا نگاه کنید. رج به رج طبق الگو اون رو بافت میزنیم. بعد از اینکه کامل شد، به پایان رسوندیم، 26 پایه کوتاه میبافیم و به همین ترتیب الگو رو کامل میکنیم. خب دوستان، همونطور که میبینید من 4 تا گوشه کار رو بافتم. بعد از قسمت آخر رو که بافت زدم، یعنی 10 تا کوتاه آخر رو که بافتم، میام روی پایه های باقی مونده تا به آخر رج که 5 تا هست، روی هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت روی هر پایه یک پایه کوتاه تا به اولین پایه کوتاه که رسیدم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره. اینجا نخ سفید رو دیگه کاتش میکنم. اضافه نخ رو باید ببرم پشت بافت و تمیزکاریش رو انجام بدم. برای شروع میخوایم گل لاله رو ببافیم. یک گره روی قلاب داریم، 8 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 زنجیره. میام درون اولین زنجیره‌ای که زده بودم یک پایه بست میزنم و یک حلقه تشکیل میدم. حالا 4 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه دوبل. 2 بار نخ روی قلاب، درون حلقه شروع به بافت پایه دوبل میکنیم. پایه دوبل ها همونطوری که بافتیم تا الان همه 4 مرحله‌ای بافته میشه. درون این حلقه ما 13 تا پایه دوبل میبافیم که با 4 تا زنجیره ابتدای رج روی هم بشه 14 تا پایه دوبل. خب به این صورت ما 14 تا پایه دوبل داریم. حالا اینجا 4 تا زنجیره میزنیم، کار رو به پشت میچرخونیم و این پایه اول رو رها میکنیم. میایم روی پایه بعدی، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد، یک پایه بلند، یک زنجیره. به این ترتیب این الگو رو تکرار میکنیم تا به آخر این قسمت برسیم. خب به این صورت به آخر کار که رسیدیم یک پایه رها میشه روی این 4 تا زنجیره‌ای که ابتدای رج زده بودیم. روی زنجیره 4مش میایم یک پایه بلند میبافیم. خب به این صورت به این ترتیب ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 پایه بلند داریم و 4 زنجیره میزنیم. کار رو میچرخونم به پشت، 2 بار نخ روی قلاب. توی اولین فضای زنجیره‌ای میام یک پایه دوبل میبافم. روی پایه یک پایه دوبل، در فضا یک پایه دوبل. این الگو رو ما باید ادامه بدیم، یعنی در هر کدوم از فضاها یک پایه دوبل میبافیم، روی پایه ها هم یک پایه
دوبل میبافیم. خب اون رو ادامه میدیم. در آخر ما باید همون 14 تا پای دوبل رو داشته باشیم. به این صورت به فضای آخر هم که رسیدیم، توی آخرین فضا یک پایه دوبل میبافیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رج قبل هم یک پایه دوبل میبافیم. به این صورت روی زنجیره پای دوبل ها 4 مرحله‌ای بافته میشه و در نهایت ما همون 14 تا پای دوبل رو باید داشته باشیم و در ادامه بافتمون حالا در ادامه 4 تا زنجیره میزنیم و کار رو میچرخونیم به پشت و از روی پایه بعدی شروع میکنیم پای دوبل نیمه میبافیم. مرحله آخرش رو نگه میداریم. بعدی هم به همین صورت و پایه بعد هم یک پایه دوبل نیمه. ببینید با این 4 تا زنجیره روی هم باید بشه 5 تا پای دوبل نیمه. به این صورت 1 2 3 4 5 نخ داریم. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنیم و در ادامه یک زنجیره اون رو میبندم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه دوبل نیمه میبافم. 1 2 3 4 و 5 همه رو با هم یکی میکنم. با یک زنجیره کار رو میبندم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم و میام دسته آخر رو به همین صورت بافت میزنم. 1 2 3 پایه بعدی 4 و روی 4 تا زنجیره که ابتدای رج داشتیم هم یک پایه دوبل نیمه میبافیم. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنیم. با یک زنجیره اون رو میبندیم و در ادامه بافت حالا میام یک زنجیره میزنم. حالا میام ببینید ما اینجا در فضای بین این زنجیره هایی که ابتدای رج میبافتیم این قسمت روی اولینش 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه زیرش 1 2 3 4 و 5 پایه بعدی 3 پایه کوتاه 1 2 و 3. خب به این صورت اینجای بافت رو تا به اینجا ما نگه می‌داریم. ادامهش رو موقع اتصال برگ‌ها می‌بافیم. برای شروع بافت برگ‌ها یک گره روی قلاب می‌زنیم و اینجا شروع به زدن زنجیره می‌کنیم. 1 2 3 4 ما میایم اینجا 24 زنجیره میزنیم. به این صورت 24 زنجیره که زدم حالا میام 5 تا پایه رها میکنم که اولیش همین پایه است که بافتیم. 1 2 3 4 5 پایه رها. روی پایه ششم میام یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم. 1 2 پایه رها. بعدی یک پایه بلند 2 زنجیره. 1 2 پایه رها. بعدی یک پایه بلند 2 زنجیره. این الگو رو ادامه میدم. خب این الگو رو تکرار میکنم تا به آخر رج برسم. به آخر رج که میرسیم همون 2 تا پایه رها میشه. روی پایه آخر هم میام یک پایه بلند میبافم. ببینید 1 2 3 4 5 6
7 فضا ما اینجا داریم. ادامه میدم، 2 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای زیرش این قسمت پایه بلند میبافم. اینجا من 2 تا پایه بلند میبافم و روی پایه هم 1 پایه بلند میبافم. در فضای بعدی 2 پایه بلند، روی پایه 1 پایه بلند. ادامه میدم اون رو توی فضا 2 پایه بلند میبافم و روی پایه 1 پایه بلند. این الگو رو ادامه بدید تا برسیم به فضای آخری که اینجا داریم. به این صورت به آخرین پایه بلند آخر این قسمت که میرسیم هم 1 پایه بلند میبافیم، میرسیم درون فضای آخر. اینجا حالا میایم 3 پایه بلند میبافیم، 1 2 و 3. 1 زنجیره میزنیم توی همین فضا، 3 پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنیم، 2 و 3. به این صورت میام روی پایه 1 پایه بلند، الگوی قبل رو ادامه میدیم. در فضا 2 پایه بلند، روی پایه 1 پایه بلند، در فضا 2 پایه بلند. خب این الگو رو تکرار میکنیم تا برسیم به قسمت آخر بافتمون. خب به این صورت روی پایه آخر هم 1 پایه بلند بافتم. به فضای آخر که میرسم اینجا 2 پایه بلند میبافم و میام روی زنجیره دومی که ابتدای رج زده بودیم 1 پایه بست میزنم. خب به این صورت اینجا نخ رو قطعش نمی کنیم برای اینکه میخوایم همزمان اتصال بدیم روی موتیف اصلی بافتمون. خب برای اتصال روی بافت، این قسمت که برامون روی زمینه بافت هست، میایم پایه ها رو میشماریم، 1 2 3 4 5 6. حالا روی 5 یا 6 فرقی نمیکنه. به این صورت قلاب رو وارد میکنیم، نخ میگیریم، میکشیم، میاریم بیرون. خب و اینجا 13 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13 زنجیره. پایه آخری رو که بافتیم رها میشه. از روی زنجیره بعدی ما میایم 12 پایه کوتاه میبافیم، 1 2 3 4 5 6 7 8. ادامه میدیم، 9 10 11 و 12 پایه کوتاه میبافم. در ادامه میام روی زمینه اصلی بافتم، پایه بعدیش 1 پایه بست اینجا میزنم به این صورت و حالا اینجا 24 زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 و 24 زنجیره میزنم. حالا ما اینجا میخوایم یه برگ دیگه درست مثل این برگی رو که بافتیم اینجا، درست مثل این رو بافت بزنیم. یعنی هر کاری که برای این بافت این برگ انجام دادیم اینجا هم میایم انجام میدیم. 5 تا زنجیره رها میشه، 1 2 3 4 5 6. روی ششمی 1 پایه بلند میبافیم، 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند و 2 زنجیره. خب دیگه من این ویدیو این رو نمیگیرم چون توضیحش رو دادم اینجا. درست مثل چیزی که اینجا بافتیم این برگ رو هم میایم کاملش میکنیم.
خب بعد از اینکه برگ دوم رو کامل بافتیم و بست آخر رو زدیم، حالا میایم روی زمینه اصلی بافتمون رو خود بدنه موتیف یک پایه بست اینجا میزنیم و یک زنجیره دیگه نخ رو اینجا کاتش میکنیم. خب به این صورت. و حالا میایم برای اتصال گل به بدنه کارمون. خب حالا برای خب دوستان یه نکته ای رو بگم. ما اینجا 5 پای کوتاه، 5 پای کوتاه، 3 پای کوتاه. من این 3 پای کوتاهی رو که بافتیم رو بازش میکنم تا اتصال بدم بعدش ببافم. خب و الگو رو ادامه میدیم. برای اتصال بافتمون میایم روی برگ دومی که بافتیم. خب 1 2 3 پای بلندی که اینجا داریم در نظر میگیریم. این ملاک بافتمون میشه. میایم روی لبه بافت روی پای بلند گندمیش رو به این صورت میگیریم و نخ حلقه گل رو هم میگیریم میکشیم میاریم بیرون. حالا میایم توی فضای زیرش 3 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 و 3. فضای زیر 5 پایه کوتاه. 1 2 3 4 و 5. در فضای مرکز کارمون یک پایه کوتاه می بافیم و حالا میایم روی این برگ نازکی رو که ما اینجا بافته بودیم این قسمت. خب به این صورت کار به رو هست. قلاب رو از پشتش میام وارد میکنم، از بالای باف نخ حلقه رو میکشم و بیارمش بیرون به این صورت. و حالا توی همین فضا باز میام یک پایه کوتاه میبافم. بافت رو ادامه میدم. میام این قسمت 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. فضای 5 تا پای کوتاه این قسمت رو که بافتیم، حالا باید بیایم برگ بعدی رو هم اتصالش رو انجام بدیم. درست جایی که این برگ رو اتصال دادیم اینجا هم به همون صورت. ببینید 1 2 3. سومین پایه بلند رو در نظر بگیرید. بیایید لبه بافت گندمی پایه کنار رو میگیرید و نخ میگیرید میکشید میارید به سمت بیرون و حالا بافت رو روی گل ادامه میدیم. در فضای بعدی 3 پایه کوتاه میبافیم. 1 2 و 3. فضای بعد 5 کوتاه. 1 2 3 4 و 5. فضای بعدی هم 5 پایه کوتاه میبافیم. 2 3 4 و 5 و در ادامه روی خوشه یک پایه بست میزنیم، یک زنجیره و اینجا نخ رو دیگه کات میکنید به این صورت. اضافه نخ رو هم لابلای بافت میچرخونید و اون رو پنهونش میکنید. خب به این صورت ما یک قسمت گل لاله رو بافتیم، اتصال دادیم. قسمت های دیگر رو هم به همین صورت بافت میزنید و در نهایت 4 تا گل لاله داریم و میایم برای اینکه کار رو به یک موتیف مربع تبدیل کنیم و حاشیه بافت رو با هم داشته باشیم. خب بعد از اینکه گل‌های لاله رو بافتیم و وصلش کردیم، بریم با هم دیگه برای مربع کردن کارمون. برای این کار یک قسمت از این کار سفید رنگمون رو در نظر بگیرید. این خوشه هایی که اینجا داشتیم 1 2 3. روی سوم خوشه میام روی بافت رجمون روی پایه کوتاهش اینجا نخ میگیرم و 15 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 زنجیره میزنم. حالا 1 2 3 4 بار نخ روی قلاب دارم. میام روی قسمت بعدی یعنی خوشه بعدی پای کوتاه بالاش توی رج
قلاب رو وارد میکنم و میام توی 5 مرحله اون رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. در ادامه 1 2 3 4 5 بار نخ روی قلاب میگیرم و در ادامه حالا میام روی برگمون روی پایه بلند اولش این وسط رو در نظر میگیریم، میایم لبه کار نخ میگیریم و توی 6 مرحله نخ ها رو میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6 به این صورت. و حالا 15 زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 تا زنجیره میزنم. میام در ادامه باف بالای این برگی که اینجا داشتیم تو فضای تک زنجیره ایش یک پایه کوتاه میبافم به این صورت و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. حالا گل رو میاریم توی فضای 7 زنجیره گل، شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 14 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 توی همین فضا، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 بکشیم بیاریم عقب، 12 13 و 14 پایه کوتاه که اینجا بافتم. حالا 14 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14 زنجیره میام. در فضای 7 زنجیره بعدی شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 توی این فضا هم 14 تا پایه کوتاه میبافم. به این صورت 14 تا پایه کوتاه دوم رو که حالا اینجا من بافتم، میام در ادامه باف 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره که زدم، میام در فضای بالای برگ تو فضای تک زنجیره ایش یک پایه کوتاه میبافم. 15 زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 تا زنجیره میزنم. حالا اینجا 1 2 3 4 5 بار نخ روی قلاب میایم روی برگی که بافتیم، پایه بلند اول همون رو میایم جلو، روی پایه نخ میگیریم و اون رو اینجا میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6 توی 6 مرحله بافتمش و در ادامه 1 2 3 اینجا زنجیره نمیزنیم. 4 بار نخ دور قلاب میایم روی خوشه دوم اینجا نخ میگیریم و اون رو میبافیم. 1 2 3 4 و 5 15 زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 و میایم روی خوشه بعدی کوتاه بالاش رو میگیریم، یک پایه کوتاه میبافیم. خب این میشه این قسمت بافتمون
و از اینجا به بعد درست مثل چیزی که از ابتدای رج بافتیم اون رو میبافیم و دور تا دور کاملش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 15 تا زنجیره آخر رو زدیم. ابتدای بافت که یک پای کوتاه بافته بودیم، پای زنجیره زدیم در واقع، اینجا یک پای کوتاه میبافیم و 4 زنجیره میزنیم برای شروع رج بعدی. بیایم توی فضای زنجیره‌ای بافت پای بلند داریم. یک پای بلند، یک زنجیره، 1 2 3 4 5 و 6. ما 6 تا پای بلند می بافیم توی این فضا به فاصله 1 زنجیره به این صورت. و در ادامه بافت حالا میام روی این قسمت بافت که اتصال داشتیم اینجا هم یک پایه بلند می بافم به این صورت. در فضای 1 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعد باز تکرار میکنم، 6 تا پایه بلند میبافم به فاصله 1 زنجیره، 3 4 5 و 6 و 1 زنجیره میزنم. میام روی پایه کوتاهی که اینجا داشتیم هم یک پایه بلند میبافم و 1 زنجیره میزنم. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی، فضای 9 زنجیره‌ای هست. یک پایه بلند، 1 زنجیره، پس شد 1 2 توی فضا 3 و 4 مرتبه تکرارش کردم توی فضای 9 زنجیره. 1 زنجیره میزنم و میام روی این پایه کوتاه اولی که اینجا بافته بودم یک پایه بلند میبافم. 8 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. میایم در فضای 14 زنجیره‌ای گوشه میرسیم. دوبار نخ روی قلاب، میایم توی این فضا پایه دوبل میبافیم. پای دوبل ها 3 مرحله‌ای بافته میشه معمولی. 1 2 3 4 و 5 پایه دوبل اینجا بافتم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و تکرارش میکنم توی همین فضای گوشه. 5 تا پایه دوبل دیگه میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه دوبل. این بافت گوشه هست که توی 3 تا گوشه دیگه هم اون رو تکرارش میکنیم و در ادامه بافت 8 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 زنجیره. میایم روی آخرین پایه کوتاه این قسمت یک پایه بلند میبافیم، 1 زنجیره میزنیم. در فضای 9 زنجیره کنار 4 تا پایه بلند میبافیم به فاصله 1 زنجیره. 1 2 3 و 4. 1 زنجیره. روی پایه کوتاه هم یک پایه بلند میبافیم و 1 زنجیره میزنیم.
این شکل الگوی بافت هست که میایم اون رو از ابتدای رجمون میایم تکرار میکنیم. یعنی هر چیزی که اینجا الان بافت زدیم میایم این قسمت اینجا همون بافت رو ادامه میدیم. یعنی میایم پایه بلند میبافیم به فاصله 6 تا پایه بلند به فاصله 1 زنجیره روی محل اتصال 1 پایه بلند در فضا همینطور و به همین صورت دور تا دور کارمون این الگو رو کامل میکنیم. قسمت خوب دید داشته باشه، به این صورت کاملش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم میایم روی زنجیره سوم شروع رج از اون 4 تا 1 بست میزنیم و این رج رو به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رج بعدی 4 تا زنجیره میزنم، میام توی همین فضای زیرش، ببینید جا بست زدم، توی فضای کنار در واقع 1 پایه دوبل 4 مرحله‌ای میبافم به صورت نیمه. مرحله آخرش رو نگه میدارم و در ادامه 1 فضا رو رها میکنم، میام توی فضای بعدی پایه دوبل 4 مرحله‌ای میبافم نیمه. 2 تا پایه دوبل نیمه توی این فضا میبافم. 4 تا نخل و قلاب دارم. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، با 1 زنجیره میبندم و 4 تا زنجیره میزنم. حالا میام توی همین فضا که الان این 2 تا دوبل نیمه رو بافتم، همینجا باز 2 تا پای دوبل نیمه میبافم. همونطور که گفتم دوبل ها 4 مرحله ای هست. به این صورت 2 بار نخل روی قلاب، 1 فضا رها میشه، میام توی فضای بعدی این الگو رو تکرار میکنم. 2 تا پای دوبل نیمه به این صورت همه نخ‌ها رو با هم یکی میکنم، با 1 زنجیره اون رو میبندم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، باز میام توی همین فضا 2 تا پای دوبل نیمه میبافم، 1 فضا رها میشه، در فضای بعدی این الگو رو ادامه میدم. 2 پای دوبل نیمه یکی میکنم، 1 زنجیره میبندمش و 4 زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله. ببینید الگوی بافت این هست دوستان. این الگو رو تکرار میکنیم. باز میایم توی همین فضا 2 پای دوبل نیمه، 1 فضا رها، فضای بعدی 2 پای دوبل نیمه و یکی میکنیم و 1 خوشه. خب این الگو رو به همین صورت میایم ادامه میدیم تا روی آخرین فضایی که اینجا داریم. قبل از این 8 زنجیره‌ای که زده بودیم این الگو رو تکرار میکنیم. خب همینطور که میبینید من این الگو رو ادامه دادم تا رسیدم به فضای 8 زنجیره‌ای. حالا اینجا 4 تا زنجیره رو میزنم، میام توی فضای 8 زنجیره‌ای شروع به بافت پای دوبل نیمه میکنم. 1 2 3 و 4. 4 پای دوبل نیمه بافتم، همه رو یکی میکنم، 1 زنجیره 1 خوشه و 1 2 3 4 زنجیره میزنم. این الگو رو 2 بار دیگه هم توی این فضا تکراره. خب ببینید دوستان من 3 بار این الگو رو تکرار کردم، در آخر 4 تا زنجیره میزنم و میام درون فضای زنجیره‌ای گوشه. حالا اینجا 3 تا پای دوبل نیمه میبافم. 1 2 و 3. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم، با 1 زنجیره میبندم و 4 زنجیره میزنم. میام توی همین فضا
2 بار دیگه این الگو رو تکرار میکنم. 3 پای دوبل نیمه، 1 خوشه و 4 زنجیره. به این صورت 3 تا دسته به این شکل بافتم. بعد از دسته سوم اینجا دقت داشته باشید با 4 تا پای دوبل 1 خوشه بافتم، توی گوشه با 3 پای دوبل 1 خوشه بافتم و 4 زنجیره میزنم. میام توی فضای 8 زنجیره‌ای این الگو رو تکرار میکنم. ببینید توی فضای 8 زنجیره‌ای درست مثل چیزی که اینجا بافتیم 3 تا خوشه در واقع میبافیم با 4 تا پای دوبل نیمه که بینشون 4 زنجیره فاصله هست. این قسمت رو به همین شکل کامل میکنیم. خب به این صورت من قسمت گوشه بافت رو کامل کردم و از اون به بعد درست چیزی که از این قسمت بافت اومدیم شروع کردیم و بافت زدیم باید ادامه بدیم. به همین صورت گفته شده دور تا دور الگو رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 4 زنجیره میزنیم و میایم روی اولین خوشه‌ای که بافتیم 1 پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج بعدی و رج پایانی بافتمون 1 زنجیره میزنیم، میایم درون فضای کنار 2 پایه کوتاه، 4 زنجیره همونجا 2 پایه کوتاه میبافیم. خوشه رها میشه، وارد فضای بعدی میشم، 2 پایه کوتاه، 4 زنجیره همونجا 2 پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنیم. تو همه فضاها 2 پایه کوتاه، 4 زنجیره همونجا 2 پایه کوتاه. به این صورت این شکل بافتمون هست. اون رو دور تا دور کارمون توی همه فضاها این الگو رو تکرار میکنیم و کار رو به پایان میرسونیم. خب دوستان این هم از پایان آموزش کاور کوسن گل لاله. امیدوارم از این آموزش زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.